سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ ویدیوهای قبلی رو دیدید؟ درس بسیار مهم ترمودینامیک رو داریم پشت سر میگذاریم. با این ویدیوها فرایندها رو بررسی کردیم، فرایند هم حجم و هم فشار رو گفتیم. تو ویدیو امروز فرایند همدما رو میخوایم ببینیم. بهتون پیشنهاد میکنم اول حتما ویدیوهای قبلی رو ببینید، بعد بیایید سراغ این ویدیو، چون اینا پی در پی و به این شکل شما بهتر درس رو حتما یاد میگیریم. بریم سراغ درسمون که راجع به فرایند همدماست. فرایند همدما باز همونطور که شما دارین میبینین و میدونین، از اسمش هم مشخصه، فرایندیه که دما درش ثابت میمونه و تغییر نمیکنه. پس تی ثابته. وقتی دما در یه فرایندی ثابت میمونه که شما دائما اون در واقع دستگاهتون رو با یه منبع گرمایی که توی دمای ثابت و مشخص فیکس شده در تماس کامل قرار بدیم. به این ترتیب دستگاه شما به طور همدما فرآیندهاشو طی میکنه. یعنی اینکه حالا اگر حجمش یا فشارش قراره تغییر کنه، دما درش حتما ثابت میمونه. در این فرایند بچه‌ها همونطور که میدونید وقتی ما گفتیم دما ثابته، انرژی درونی هم با دما مرتبط بود. پس وقتی دما تغییری نمیکنه یعنی تی ثابته، حتما تی 1 با تی 2 در حالتهای مختلف برابره. تغییرات دما که صفره، نتیجه میگیریم تغییرات انرژی درونی هم صفر میشه. پس طبق قانون اول ترمودینامیک که دلتا یو مساوی بود با کیو به علاوه دبلیو، اینجا دلتا یو صفره و یه نتیجه مهم میگیریم که در فرایند همدما کیو و دبلیو قرینه همدیگه میشن. یعنی اگر شما کار رو پیدا کردی، مثل این میمونه که گرما رو هم به دست آوردی، فقط علامت رو باید چیکار کنین؟ قرینه کنین، چون تغییرات انرژی درونی صفره و در فرایند همدما همواره دلتا یو ما صفر میشه. بریم سراغ نمودارهای این فرایند. اگه بخوایم نمودار فشار بر حسب دما رو بگیم، وقتی که شما دماتون ثابت باشه، فرض کنید که دارید تراکم همدما رو بررسی میکنید. در تراکم همدما حجم بچه‌ها کم میشه. وقتی حجم کم میشه یعنی حتما V2 نسبت به V1 کوچیک‌تره مطابق شکل. فلش من رو به پایینه، در دمای ثابت حجم داره کم میشه، اما اتفاقی که میفته فشار چی میشه بچه‌ها؟ زیاد میشه. پس این دوتا در واقع رابطه‌شون عکس میشه. میگیم در فرایند همدما، باز اینو یه جا بنویسید حتما بچه‌ها، فشار و حجم رابطه معکوس دارن. یعنی اگه تراکم باشه حجم کم میشه، فشار افزایش پیدا میکنه. پس حتما مطابق با همین اگر انبساط رو بخواید در نظر بگیرید، یعنی فرایند همدمایی باشه که درش حجم داره زیاد میشه، تی 1 مساوی تی 2، این دفعه وی دومون از وی 1 مون بچه ها بزرگتره، یعنی انبساط داره پیدا میکنه و منبسط میشه. این بار اتفاقی که میفته فشار شما حتما کاهش پیدا میکنه. گفتیم رابطه معکوس با هم دیگه پیدا میکنن. این میشه پی 1 تون، این میشه پی 2، دما هم که مطمئناً چیه؟ ثابت. پس فهمیدیم که فرایندهای فشار و دما و حجم و دما در واقع حتما فلشاشون معکوسه و قرینه در واقع عکس هم دیگه است. یه دونه سوال مهم بچه ها تو کتاب ازتون پرسیده، گفته نشون بدید اگر نمودار پیوی من که اینجا کشیدم مربوط به فرایندهای همدما باشه. یعنی 4 تا فرایند همدما داریم میبینید، یکیش تو دمای 4، دمای 3، دمای 2 و دمای 1.
میگه نشون بدید که هرچی این نمودار بالاتره دماش حتما بیشتره. یعنی اولی که بالایی که مثلا حالا گذاشتیم دما T4 حتما از T3 و حتما از T2 و T2 هم از T1 بزرگتره. برای اینکه اینو نشون بدیم ما حتما بچه ها به معادله حالت احتیاج داریم. ما همش به این معادله برمیگردیم. معادله حالت گاز کامل میگفت PV مساوی هستش با nRT. خب حالا شما اگر دقت کنید سطح زیر نمودار T4 شما مثلا اگر برای یه مساحت مشخصی یعنی از مثلا حجم V1 تا V2 در نظر بگیرین، مساحتی که زیر نمودار T4 از همه بیشتره، بعد مساحت T3 است، بعد مساحت T2 و از همه کمتر میشه مساحت T1. پس میگیم طبق رابطه‌ای که ما داریم میبینیم S4 بزرگتر از S3 و S2 بزرگتر از S1. مساحت بچه ها میشد قدر مطلق کار. میگفتیم سطح زیر نمودارمون برای PV میشه قدر مطلق چی؟ کار. پس W2 و قدر مطلق W1. از اونجایی که قدر مطلق کار میشد PV، شما نگاه کنید این میشه P4 V4 P3 V3 و اینم P2 V2 و اینم P1 V1. حالا اگر من خود کتاب گفته راهنمایی کرده، گفته یه خط عمودی بکشید و بگید که توی این خط عمودیه، خب مطمئناً حجم ثابته ولی فشار داره چی میشه بچه ها؟ از 4 به 1 که میایین فشارش هی داره کم میشه. اینجا چون V4 با هم برابره مطمئناً طبق رابطه‌ای که ما داریم میدونیم که P4 از P3 توی شکل داریم میبینیم از P2 از P1 بزرگتره و طبق فرمول PV مساوی nRT میتونیم اینجا بذاریم nRT4 بزرگتر از nRT3. یعنی این طرف رابطه معادله حالت رو براش می نویسیم چون مساوی هست nRT1. nR که برابر ثابته اگه حذف بشه به همون چیزی که خواسته بود مسئله میرسیم که دمای 4 از 3 و 2 و 1 بیشتره. یعنی در نمودار PV، باز این چیزیه که شما باید یادداشت کنید، در نمودار PV فرآیند همدما هر چقدر نمودار ما بالاتره حتما دماش بیشتره. اینو خیلی خیلی تو چرخه ها بهتون کمک میکنه، حتما اینو خوب یاد بگیرین و گفتم یه جا هم بنویسید. حالا بچه ها میخوایم بیایم مطابق همین یه دونه مثال هم حل کنیم ببینیم چجوری میتونیم سوالهای فرایند همدما رو بررسی کنیم. میگه گاز آرمانی در دمای ثابت. تا میگه دمای ثابت خب متوجه میشیم که فرایند ما یه فرایند همدماست. میگه از حجم V1 که 4 لیتره و فشارش در این حالت 1 اتمسفره به حالت نهایی V4 که 1 لیتره میرسه، یعنی داره متراکم میشه، حجم داره کم میشه، از 4 رسیده به 1. میگه بیا فشارش رو اولا در حجم‌های 3 لیتر و 2 لیتر و 1 لیتر پیدا کن، بعد نمودارش رو رسم کن و یه سری سوالم پرسیده. گفته اگه مساحت زیر نمودارش 500 باشه Q و W شو پیدا کن. خب اول من قراره که بیام برای هر کدوم از این حجم‌ها فشاراش رو پیدا کنم. خب معادله حالت به من کمک میکنه که P1 V1 مساوی هستش با nRT1. شما این کار رو انجام میدین، میگین که البته بهتره، ساده تر اینه که اینو بگین P1 V1 تون مساوی هستش با P2 V2 مقایسه‌ای و به این شکل راحت تر حل کنین. بگین P1 تون هست 1 اتمسفر، تبدیل واحدم نمی کنیم وقتی دو طرف رابطه ضربه و هر دو یه واحد یا یکا داره. 1 اتمسفر رو در 4 لیتری که داده P1 V1 ضرب میکنم. حالا گفته تو حجم 3 یه بار حجم 2 یه بار حجم 1 برام حساب کن فشار رو. میگم P2 رو برای حجم 3 میخوام. پس P2 من میشه 4/3 یا 1/3.
همینطور یه بار بیاید برای پی 3 وی 3 مثلا حساب کنید، یعنی اینو مساوی بذارید با پی 3 وی 3. این دوتا رو حالا این دفعه با هم دیگه بگیرید. پی 1 وی 1 تون دوباره یک ضرب در 4، پی 3 ای که ندارم، وی 3 رو 2 در نظر میگیرم. میگم فشار من در این حالت میشه 4 تقسیم بر 2، یعنی 2 اتمسفر. برای آخریشم که گفته مثلا دوباره مساوی پی 4 وی 4 بذاریم. این دفعه دوباره پی 1 وی 1 رو با پی 4 وی 4 مساوی میذارم، یعنی یک ضرب در 4. پی 4 که ندارم و حجم آخریم بچه ها 1 لیتر بود. پس در نتیجه پی 4 من هم میشه 4 اتمسفر. اومدیم توی حجم‌های مختلف فشارهای متفاوت رو در دمای ثابت پیدا کردیم. میخوایم نمودارش رو رسم کنیم. از طریق نقطه یابی مسلماً این کار رو میتونیم انجام بدیم. نگاه کنین، میگیم وقتی که حجم ما 4، اگه من اینو 1 2 3 و 4 در نظر بگیرم، اینجام همینطور 4 تا واحدش رو معلوم کنم، در حجم 4 فشارمون 1. وقتی حجممون شد 3 فشارمون یه مقدار بالاتر اومد، 1.3 شد. این نقطه بعدی رو نشون میده. در حجم حالا این دفعه 2 فشارمونم 2، پس نقطه 2 و 2 رو اتصال میدیم به هم. در حجم 1 هم بچه ها فشارمون 4 شد. حالا قراره این نمودار نقاطش رو به هم چیکار کنیم؟ اتصال بدیم. وقتی نقاط رو به هم وصل میکنیم میبینیم که یه همچین نموداری برای شما به دست میاد. تراکم، پس شما حجم و هی دارین کم میکنین، فلشتون به سمتیه که حجم کاهش پیدا کنه. پس نمودار رو به این شکل کشیدیم. حالا میگه اگر فرض کنیم مساحت زیر نمودار، یعنی اسمون بچه ها 500 ژول باشه، مساحت زیر نمودار پیوی برابر بود با قدر مطلق W. چون تراکم من میفهمم در تراکم همیشه W مثبت بود، پس میشه مثبت 500. و از اونجایی که فرایند همفشار انرژی درونیش صفره، دلتا یو که صفره، از اینجایی که کیو مساوی میشه با منفی W، پس گرمای مبادله شدمون میشه منفی 500 ژول. به این ترتیب کل سوال رو جواب دادیم. همش هی ما یک معادله حالت رو احتیاج داریم، یکی هم قانون اول ترمودینامیک و بدونیم توی هر فرایندی چه چیزی صفره و اینکه حالا تراکم داریم یا انبساط، اینو بررسی کنیم. توی تراکم W همیشه مثبته، توی انبساط W منفیه. حالا وقتی با Q قرینه میشه، پس Q من برعکسش میشه، یعنی قرینه این میشه. و اینا رو حتما گفتم بچه ها یه جا یادداشت کنید، بنویسید مثلا همه مطالبی که مربوط به فرایند همدما رو یاد گرفتید، نمودارهاش و نکاتش رو بنویسید و با هم مقایسه کنید. بعضی بچه ها جدول درست میکنن براش، اونم خیلی فکر خوبیه. یه چارتی داشته باشید که همه این فرایندها توش نکاتش نوشته شده باشه. از اینکه تا انتهای ویدیو ما رو همراهی کردین ازتون ممنونم. امیدوارم که به دردتون بخوره ویدیو ما و کارو براتون ساده تر کرده باشه. با لایک و کامنت و سابسکرایب ما رو حمایت کنید. متشکرم. خدا نگهدارتون.